مواد لازم: جو 2 سر پرک شده آسیاب شده یا همون اوتمیل آسیاب شده 1/2 پیمانه، 1 عدد تخم مرغ، ماست 1.5 قاشق غذاخوری، وانیل 1/2 قاشق چایخوری، عسل 1 قاشق غذاخوری، جوش شیرین 1/8 قاشق چایخوری. تخم مرغ رو به کاسه اضافه کنید. با همزن میزنیم تا تخم مرغ کاملا کف کنه. ماست رو اضافه میکنیم. کاملا بزنید تا مخلوط شه. عسل رو اضافه کنید. وانیل رو اضافه کنید. کاملا مخلوط میکنیم. جو 2 سر پرک شده یا اوتمیل رو که به صورت آرد در آوردیم توی آسیاب اضافه میکنیم. 1/8 قاشق چایخوری جوش شیرین و کاملا مخلوط میکنیم. مقداری ته مایتابه نچسبتون رو اسپری کنید و از مایع داخل تابه بریزید.